91 روز مونده تا انتخابات 2024 آمریکا، انتخاباتی که به دلایلی میتونه مهمترین انتخابات امسال ما ایرانیا باشه، یا اینجوری میگن. جدا از این که میتونیم توی انتخابات مشارکت کنیم یا نه، یا اصلا اگرم میتونیم خوبه که مشارکت کنیم یا نه، خوبه که بدونیم ریپابلیکن ها کیان و چی میخوان و دموکرات ها کیان و چی میخوان. و به خاطر همینم هستش که این سری ویدیوها رو دارم ضبط میکنم. توی این قسمت در مورد حق و حقوق زنان صحبت میکنیم که این قسمت مهمش برمیگرده به قانونهای حول محور سقط جنین و البته اینکه کی زنه، کی مرده، کی میتونه تو کدوم ورزش شرکت کنه و غیره. مهمترین اتفاقی که از نظر حقوق زنان در 2-3 سال گذشته افتاده اینه که حق سقط جنین که 50 سال بوده قانون کشور آمریکا بوده سقط شده. On the air with breaking news from the Supreme Court at this hour. A decision in one of the most consequential cases before the Supreme Court in decades. Bottom line, Roe versus Wade is overruled. There is no constitutional right to an abortion. دولت فدرال کاری به سقط جنین نداره و قوانین مربوط رو واگذار کرده به ایالت‌های مختلف. این نقشه ایالت‌هایی که سقط جنین رو محدود کردن، اینا یک سری قوانین محدود کننده دارن و در بقیه آزاده. چیزی که شاید تعجب کنید و منم واقعا تعجب کردم اینه که تو این ایالت ها مثلا تگزاس که اینجا نوشته abortion is banned with no exception for rape or incest، توی این ایالت ها هیچ جور نمیشه جنین رو سقط کرد، هیچ جور. یعنی حتی اگر تشخیص بدن که نوزاد یه بیماری داره که درصد نجاتش 0 و میمیره هم نمیشه سقطش کرد. حتی اگر زندگی مادرم در خطر باشه هم نمیشه سقطش کرد. این به مراتب از قوانین ایران که تو چند سال اخیرم خیلی سختگیرانه تر شده نسبت به ایرانم سختگیرانه تره، وحشیانه است واقعا. نمیدونم، امیدوارم که من اینو اشتباه فهمیده باشم، ولی واقعا میگه که دسامبر 2023 که یعنی مثلا 6 ماه پیش تگزاس سوپریم کورت یعنی حتی فیتال کاندیشن هم داشته باشن یا حتی پرگننسیشون یه خطری برای سلامت مادر داشته باشه هم نمیتونن are not permitted to receive an abortion. یعنی واقعا وحشتناکه. اینو هم باید در نظر داشته باشیم که مسیحی ها بر این باورند که روح از همان روز اول در جنین دمیده می شود. فکر کنم تو اسلام از 4 ماه به بعد دمیده می شود، ولی مطمئن نیستم و اصلا وارد اون بحث نمیخوام بشم. برای مسیحی ها از روز اوله. این سایت christianity.com، نمیدونم منبع بهتری میشه گیر آورد یا نه. Bible tells us life begins at conception. اون یک شخصه و باید همون حق و حقوق یک شخص مثلا من و شما رو داشته باشه. این باوره منطق پشت قوانینیه که اجازه سقط جنین رو در هیچ شرایطی نمیده. و دفعه بعدی که یکی گفت تو آمریکا دین از دولت کاملا جداست، شاید اگه خواستی میتونی ممنوعیت سقط جنین رو به عنوان یه مدرک بیاری که نه همیشه همینطور نیست، اگه حوصله بحث کردن داشتی. حالا این بحث خیلی بزرگ و مفصلیه، ولی چیزی که مشخصه اینه که جمهوری‌خواها 50 سال سعی کردن که آزاد بودن سقط جنین رو حذف کنن و بالاخره تونستن و همه ناراضی‌ان. این خیلی خنده داره. توی 2020 20% افراد میگفتن که در هیچ شرایطی نباید سقط جنین آزاد باشه، که بعد از اینکه جمهوری‌خواها موفق شدن و شورای نگهبانشون در واقع سقط جنین رو از قانون‌های فدرال حذف کرد، این عملاً همون یه ماه بعدش از 19-20% شد 13% و الان در 12%. یعنی حتی 1/3 طرفدارای ممنوعیت سقط جنین هم از بین رفتن و اومدن توی این که به هر حال در یه شرایطی لازمه که سقط جنین انجام بشه. در واقع سلامت زنان رو به خطر میندازه و در واقع حامل شدن، حالا خواسته یا ناخواسته، رو تبدیل میکنه به یه ریسک سلامتی. این نظرسنجی در مورد خود ایالت تگزاس هم پیدا کردم که 85%شون، یعنی خیلی درصدشون، 85%شون میگن که اگر سلامت زن به خطر افتاد باید بشه سقط جنین کرد. 85% مردم تگزاس اینو میگن، ولی با این ترتیب ولی نمیتونن. اگر سقط جنین بخوان باید از ایالت برن مسافرت کنن به ایالت دیگه. یعنی در این حد
این قوانین محدود کننده است و در این حد نامحبوبه. ترامپ یه زمانی گفته بود که ممنوعیت فدرال سقط جنین تا 15 ماه رو اوکیه وقتی که خودش رئیس جمهور بود، ولی الان در حال حاضر اوکی نیست. الان اینو نمیگه و میگه هر ایالتی برای خودش تصمیم بگیره. ولی به هر حال این ترس هست، چه برای مردا چه برای زنان، که قوانین سقط جنین از این هم محدودتر بشن اگر جمهوری‌خواها بیان سر کار. به خاطر همین هم هستش که کامالا هریس کاندیدای خوبیه برای این دوره از انتخابات. حداقل در ظاهر میتونه جلوی ترامپ و جلوی این محدود کردن حقوق زنان وایسه. میتونه راحت‌تر از بایدن در مورد این مسائل حرف بزنه و میتونه موثرتر باشه. البته اینو نباید یادمون بره که قانون سقط جنین زمانی که بایدن دموکرات‌ها توی ریاست جمهوری بودن از بین رفت. مشکل اصلی اون سوپریم کورت محافظه‌کار یا همون شورای نگهبانشونه و با انتخابات کامالا هریس ممکنه قوانین محدودتر نشه یا شاید هم بشه، ولی به هر حال رئیس جمهور اگر میتونست واقعا کاری بکنه چرا تا الان نکرده بود؟ شاید ریاست جمهوری اونا یکم حالت تدارکاتچی داره. هفته پیش مهمترین موضوعی که در مهمونی‌ها و دور همی‌های سراسر دنیا مورد بحث بود این بود که این مرده چرا رفته زنه رو زده، این المپیک ووک که آلت میکنه تو چشممون چرا اجازه داده همچین اتفاقی بیفته و اجازه داده یه مرد پر از تستوسترون یه زن نجیب رو بدون تستوسترون رو بکوبه و ناقص کنه، که البته بعد معلوم شد که مرد نبوده، فقط شاید فیچرهای استاندارد زنانه نداره ولی زن به دنیا آمده و زن بزرگ شده. ایشون از اوشون معذرت خواسته و گفته که اگر IOC میگه که این میتونه این زنه پس منم باید احترام بذارم و دفعه بعد که ببینمش بغلش میکنم و دست میدم و از این حرفا. یه هفته همه دیوونه شدن و تموم شد رفت. ولی این داستان یه پیش زمینه سیاسی آمریکایی داره. سالهاست که جمهوری‌خواها به دنبال این هستن که این قضیه حق و حقوق ترنس ها رو پررنگ کنن و تبدیلش کنن به یکی دیگه از این موضوعات جنگ فرهنگی. ترامپ سال 2016 در این زمینه خیلی میان رو بود، حتی مثلا پرچم LGBT رو میگرفت دستش و این جریان ازدواج گی ها و ترنس ها اینا زیاد روی رادارش نبود و براش مهم نبود. یه جای خاص هستش که پی میبره به این که این چقدر موضوع جالبی شده توی این انتخابات 2024. بذار ببینم پیداش میکنم. این feel about that. You see, I'm talking about cutting taxes. People go like that. Talk about transgender. Everyone goes crazy. Who would have thought 5 years ago you didn't know what the hell it was? در واقع از 2018 به بعد ایالت‌ها دو دسته شدن. این نقشه ایالت‌هایی که حق و حقوق ترنس ها رو محافظت میکنن و به خطر انداختن، که خیلی هم شبیه همون نقشه است که اول دیدیم در مورد محدود کردن سقط جنین. از نظر استراتژی از این نظر این موضوع جالبه برای جمهوری خواها به خاطر اینکه یه موضوع متمایز کننده پیدا کردن و جمعیت رو تونستن دو قطبی تر کنن، که فقط از نظر استراتژی بخوایم صحبت کنیم استراتژی خوبیه. ولی خب برای اینکه این موضوع رو پررنگ نگه داری مدام باید در مورد آلت تناسلی، مخصوصا آلت تناسلی بچه‌ها و نوزادا صحبت کنی که کی با چی به دنیا اومده و نوزاده چی بوده اولش و این چیزا، که خیلی سریع حال به همزن میشه و چیزی نیستش که واقعا زندگی مردم رو بهتر کنه. یعنی این ایالت‌ها با این محدودیتایی که روی ترنس ها گذاشتن زندگی مردمان ایالتشون رو بهتر نکردن و این موضوع دیر یا زود یا نورمالایز میشه بعد از 10 سال، یا اینکه آدمای معمولی میگن آقا در مورد بچه‌هامون انقدر صحبت نکنید. تو ایران هم سختگیری توی سقط جنین هست و هم ترنسفوبیا به شدت زیاده، ولی از نظر قانونی یه کوچولو از ایالت‌های جمهوری خواه جلوتر و مترقی تریم و به همین خاطر هم هستش که میگم با رأی دادن چیزی تو آمریکا درست نمیشه. ما به عنوان ایرانی تنها کاری که میتونیم بکنیم براشون اینه که براندازی و انقلاب رو بهشون یاد بدیم. نظر شما چیه؟ آیا کانال رو سابسکرایب کردید؟